رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. از حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت است که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر روزی که بندگان صبح می کنند، دو فرشته از آسمان فرود می آید. یکی می گوید: خدایا، با کسی که در راه تو انفاق می کند عوض بده، یعنی در عوض مال خرج کرده اش به او مال بهتر و فراوان عطا فرما. و دیگری می گوید: خدایا، با کسی که از انفاق خودداری می کند ضرر و زیان برسان. حدیث متفق علیه. معنی انفاق به خاطر رضای خداوند مال را به محتاجان خرج کردن است، و مثل فقیران و بیوه‌زنان، یتیمان و برجاماندگان و در راه ماندگان و به مثل اینها.